بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند انشاءالله از همه شما جوانان عزیز با دلهای پاکتون، احساسات پرشورتون قبول کنه. ما را هم به برکت تفضل به شما مورد تفضل قرار بده. حقیقت قضیه همین، تفضل الهی نسبت به جوانها به خاطر دل پاکشون، به خاطر احساسات صادقانهشون، به خاطر ایمان زلالشون تفضل ویژه است. این رو بدونید. قدر این موهبت و این نعمت را که خدای متعال برای جوانان مؤمن معین کرده بدونید. ما هم انشاءالله از گوشه سفره تفضل الهی به شما بهره‌مند بشین و استفاده کنیم. امروز هم جلسه بسیار خوبی بود. از همه برادرانی که برنامه اجرا کردن و از همه شما و از همه کسانی که دستم در کار بودن تشکر میکنم. چند جمله دعا میکنم، توجه کنید و انشاءالله آمین بگید. اللهم املأ قلوبنا شوقا لک و خشیة منک و تصدیقا و ایمانا بک و فرقا منک و شوقا الیک یا رب العالمین. اللهم الحقنا بالصالحین واجعلنا من صالح من بقی. اللهم اعطنا نصرا فی دینک و قوة فی عبادتک و فهما فی خلقک و کفلین من رحمتک. اللهم بیض وجوهنا بنورک واجعل رغبتنا فیما عندک و توفنا فی سبیلک علی ملتک و ملت رسولک. پروردگارا، آرمانها و آرزوهای بزرگ انقلاب اسلامی رو برای این نسل جوان محقق بفرما. پروردگارا، تفضلات خودت و نگاه رحیمانه و متفضلانه خودت رو بر این ملت، به خصوص بر این جوانها، از آنها باز مگیر. پروردگارا، روز به روز بر نصرت اسلام و مسلمین و جمهوری اسلامی بیفزا. پروردگارا، دلهای ما را که پر از امید به توست از این نور و امید فارغ و خاموش مفرما. پروردگارا، به محمد و آل محمد تو را سوگند میدیم، شهدای عزیز ما را با پیغمبر و اولادش و شهدای کربلا محشور کن. پروردگارا، ما را هم به آنها ملحق بفرما. اللهم ارحمنی لضعفی و اعطنی لفقری. پروردگارا، به عدم قابلیت ما برای استجابت این دعاها نظر مفرما. به لطف و رحمت و تفضل خودت نظر بفرما. پروردگارا، با محمد و آل محمد کید و مکر دشمن رو از این ملت دور کن. ملت ما را بر دشمنان سوگند خورده و خبیث پیروز بفرما. پروردگارا، همچنانی که در این 40 سال همه قدمهای ما رو در این راه استوار قرار دادی، باز هم قدمهای ما رو استوارتر و مستحکمتر در این راه قرار بده. پروردگارا، فرج ولیت و حجتت رو نزدیک ببر. پروردگارا، چشمهای ما رو، چشمهای جوانان ما رو به رؤیت اون بزرگوار روشن بفرما. پروردگارا، با محمد و آل محمد ما را متمسک به قرآن قرار بده، متمسک به اهل بیت قرار بده، مجاهد راه خودت قرار بده، صادق در گفتار و رفتار قرار بده. پروردگارا، با محمد و آل محمد ما را به سربازی اسلام و سربازی این انقلاب قبول بفرما.
زندگی ما و مرگ ما رو در این راه قرار بده. پروردگارا ما را بیامرز، گناهان ما را بیامرز، گذشتگان ما را بیامرز، پدر و مادر ما را از ما راضی بفرما. پروردگارا با محمد آل محمد امام بزرگوار را با اولیاءت محشور کن. پروردگارا امام بزرگوار را که گشاینده این راه نورانی و پربرکت است با انبیا و اولیا محشور کن. پروردگارا شهدای عزیز ما را روز به روز در کشورمون، در میان ملتمون، در دلهای ما، در زندگی ما بر عزتشان بیفزا. خانواده شهدا رو روز به روز عزیزتر و سربلندتر بفرما. مجاهدین راه خدا در هر نقطه از دنیا که هستند مشمول لطف و رحمت و تفضل خودت قرار بده. قلب مقدس ولی عصر را از ما راضی و خوشنود کن. السلام علیکم و رحمت الله.